بعد روایت بعدی از مولای ما از حضرت امام رضا علیه السلام: اقرب ما یکون العبد من الله عز وجل و هو ساجد. اون زمانی که از همه به پروردگار عالم نزدیکتر هستید اون هنگامی هست که شما به سجده می روید، در سجده ات دعا می کنید، پیش خدا راز و نیاز می کنید. اون هنگام از همه سجده از همه بهتره. خب عزیزان من، بعد حدیث بعدی ملاحظه بفرمایید. حضرت مولای عالم امام جعفر صادق علیه السلام میفرماید: اذا قام المصلی الى الصلاة، هنگامی که شما نمازگزار به سوی نماز میستی، شما برادر من، خواهر من که در کانادا، در آلمان، در امریکا، در استرالیا، در کمپ های اندونزی، در ایران، در افغانستان، پاکستان، هر جای عالم که هستید، خب بله، اونجا که به نماز میستی، هر جای عالم، لازم نیست که آدم همیشه که آدم سعادت نداره همیشه کربلا باشد، نجف اشرف باشد، آدم مکه مکرمه باشد، کنار قبر حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم باشد. خب هر جای عالم که شما برای نماز ایستادی، خب نزلت علیه الرحمت من اعنان السماء الى اعنان الارض، خداوند متعال بر او رحمت نازل میکند از دل آسمان ها تا دل زمین ها. از دل آسمان ها تا دل زمین همگیش بارش رحمته بر این مؤمن. این مؤمن مثلا یک کارگر ساختمانی، وقتی اذان که شد میسته، برای میره وضو میگیره، برای نماز میره، یک گوشه میسته نماز. شما مثلا یک رستوران کار میکنی، هنگام نماز که شد میری یک بغل، درسته، در آشپزخانه یا رستوران یک گوشه میری اونجا جا نماز پهن میکنی، نماز بخونی. شما که مثلا خواهر من یک کارمند هستی یک جایی، هنگام نماز که شد میری یک جای نماز تمام میکنی، نماز بخون. شما که در خانه هستی، هنگام نماز جای نماز تمام میکنی. خب شما دیگر الان خانه شما شد کعبه الهی، خانه شما شد بله محل نزول رحمت خداوند متعال، نظر لطف خدا اونجا هست. هر جایی که هستی از شما را فرا میگیرد، رحمت بر شما نازل میشه از دل آسمان، همش رحمت تا دل زمین شما رحمت فرا میگیرد. و حفت به الملائکه، و ملائکه الهی میآیند دور بر شما، دور بر شما ملائکه الهی پرواز میکنند از 4 طرف، چپ راست بالا پایین جلو عقب، از 6 طرف، 4 طرف نه 6 طرف، از هر طرف ملائکه این را حلقه میکنند، این را محاصره میکنند. خب از با پرهایش به این میمالند. خب که این بله خدا این بنده را دوست دارد. این بنده آمده نماز بخواند و ناداه ملک، و یک فرشته به او صدا میزند میگوید: لو یعلم هذا المصلی ما فی الصلاة من فتل. اگر این نماز گزار میدانست که چقدر فضیلت در این نماز و چقدر رحمت در این نماز و چقدر بله چقدر لطف الهیه و کرم الهیه و چقدر مقام او گرامیه نزد اهل بهشت، نزد ائمه طاهرین علیهم السلام، نزد پروردگار عالم، دیگر نماز رو هیچ وقت ول نمی کرد، نفسش میبرامد، از نماز خارج نمیشد. اینقدر میدید که چقدر فضیلت داره. پس ای عزیزان من، شکر بکنیم خدای خود را که همچین خدای مهربانی داریم که ما را در این دنیا آورده که تجارت بکنیم با او، یک 2 روزی با خدا تجارت بکنیم، یک کالای به او اونم کارهای خیر انجام که برای خود ما نفع دارد و آن خدای مهربان به ما این چنین اجر عطا میکنه. مولای عالم، سید عالم، حضرت امام محمد ابن علی باقر علوم الرحمن علیه السلام فرمودند که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: اذا قام العبد المؤمن في صلاته نظر الله الیه او اقبل الله الیه. وقتی که بنده مؤمن به نماز می ایستد، که من نماز میخوانم، نماز صبح میخوانم، نماز ظهر میخوانم، نماز عصر میخوانم، نماز مغرب، نماز عشاء، یا یک نماز مستحبی میخوانم، نماز شکر میخوانم، یک خدا یک نعمتی داده از برای شکر خدا، درسته، خداوند متعال مسافری آورد، مریضی شفا پیدا کرد، از یک مسافری خبر رسید، یک قرضی ادا شد، یک کاری انجام شد، نماز شکر، نماز توبه، نماز برای حاجت خودت، حاجت مؤمنین، یعنی یک 2 رکعت نماز که می ایستی فرقی نمی کند، هر نمازی که باشد. ولی شما وقتی که به نماز می ایستی از جانب خداوند متعال لطف و کرم و رحمت و مغفرت بر شما سرازیر می شود. لطف و کرم و رحمت از جانب خدا سرازیر می شود حتی ینصرف، تا که نماز تمام نشده این لطف خدا، کرم خدا، مغفرت خدا، بخشش خدا و عطای الهی همگیش در حال جریان.
و اذلته الرحمة من فوق رأسی الى افق السما. و رحمت الهی بر این پرتو می افکند و سایه می افکند و این را در زیر پوشش خودش می گیرد، از بالای سرش تا افق آسمان، تا حد آسمان ها که هست، همش رحمت الهی، رحمت الهی، کرم الهی. والملائکه تحفه من حوله الى افق السما. خب 4 طرف این را ملائکه میگیرد، بالای سرش هم ملائکه است، ملائکه هر طرف اون ملائکه هستند، تا آسمان ها ملائکه این شخص را فرا میگیرد. حالا چه این مرد باشد، چه زن باشد، چه جوان باشد، چه پیر باشد، خب چه پولدار باشد، چه کم پول باشد، چه سیاه باشد، چه سفید باشد، این برای هر مؤمنیه. و وکل الله به ملکا قائما علی رأسه یقول له. و خداوند متعال به یک فرشته گرامی عرض میکند که ای فرشته، تو بالای سر این بیست و به او بگو ایها المصلی لو تعلم من ينظر الیک و من تناجی. ای نمازگزار، ای بنده محبوب خدا، تو که الان برای نماز ایستاده ای، اگر میدانستی که خدا به تو نظر لطف میکند، خدا تو را دوست دارد، خدا به تو رحمتش را فرستاده، ملائکه آمدند، یا الله، اهل بیت علیهم السلام تو را دوست دارند، و اگر میدانستی که تو داری الان با پادشاه جهان، پادشاه زمین ها و آسمان ها داری صحبت میکنی و او حرف تو را گوش میکند، اگر این را درک میکردی ملتفت ولا زلت من موضعک ابدا، هیچ وقت نماز را ول نمیکردی و میمردی، پیر میشدی، از گرسنگی تشنگی میمردی، از جای خود تکان نمیخوردی تا آخر دیگه، تا آخرین نفس در حال نماز از نماز ولی تکان نمیخورد. این ولی عظمت نماز و این اهمیت نماز. مولای ما و شما حضرت امام رضا علیه السلام میفرمایند الصلاة قربان کل تقی. قربان یعنی وسیله که آدم را مقرب پروردگار عالم. مقرب یعنی چی؟ مقرب یعنی خداوند ثواب بیشتر به آدم میده. خداوند متعال آدم را مکان آدم را گرامی تر می‌دارد در دنیا، در آخرت، هنگام مردن، در قبر. خب انسان با تقوا چطور ثواب او بیشتر بشود؟ چطور نزد خدا گرامی تر بشود؟ فرمود نماز بیشتر بخواند، نماز خوبتر بخواند. ولی برای هر انسان با تقوا خدا ترس این نمازه که او را ثوابش را، اجرش را پیش پروردگار عالم بیشتر می‌کند. ابو بصیر میگوید که مولای عالم، سید عالم، قرآن ناطق، بحر حقایق، امام مغارب و مشارق، امام جعفر صادق علیه السلام فرمودند صلات و فریضه خیر من 20 حجه. شما یک نماز واجب بخوانی، نماز صبح 2 رکعته، نماز ظهر 4 رکعته، نماز پیشین 8 رکعته، 4 رکعته، نماز شام 4 رکعته، 3 رکعت و نماز خفتن 4 رکعته. خب این همش 17 رکعته. یکی از اینا رو که بخوانی این بهتره از 20 حج. اینقدر اجر داره پیش خدا. از 20 حج. یک حج چقدر اجر داره؟ یک حج چقدر زحمت داره؟ درسته؟ این یک نماز از یک حج نه، از 20 حج بهتره. و یک حج ثوابش چقدره؟ و حجة خیر من بیت مملوء ذهبا يتصدق منه حتى يفنى. یک حج پیش خدا اینقدر ثواب دارد که یک اتاقی داشته باشی، یک خانه‌ای داشته باشی که پر از سکه های طلا باشد. سکه ها، کیسه های طلا اینجا پر این اتاق. تو اینها را همیشه بیاد در راه خدا خرج بکن. هر روز یک کیسه است سکه بکش، فقیر و فقرا در راه خدا مسجد درست کن، حسینیه درست کن، بله، و حجاج پول بده که برین حج برین، به زوار امام حسین علیه السلام در راه خدا خلاصه فقیر فقرا کمک بکنی تا این خانه‌ای که پر از طلا بود این خانه خلاص بشه، تمام بشه، تمام طلا. این چقدر عظیم، کار عظیمه. شما چقدر مردم را کمک کردید. یک حج ثوابش از این که یک خانه پر از طلا باشد اون را در راه خدا خرج بکنی، یک حج ثوابش از اون بهتره. و اما یک نماز واجب از 20 حج ثوابش بیشتر. یعنی 20 خانه پر از طلا باشد اون را در راه خدا خرج بکنی که یک قرانش هم نماند، یک نماز واجب از اونها ثوابش بیشتره. اینقدر ثواب دارد نماز. پس ای عزیزان من و ای برادران و خواهران من، قدر نماز را ما بدانیم، نماز خوان بشویم و نماز را ضایع نکنیم. حالا ضایع کردن نماز هم میگویم برای شما، کسی که نمازش را خودش از بین میبرد.
نمازش درست نمیخواند، از بین میبرد، نماز را ضایع میکند. خب